تا حالا یه سنگ معمولی رو دیدی که وقتی نصفش میکنی یه دنیای درخشان از بلور توش پنهونه؟ امروز قراره همین جادو رو با رزین خلق کنیم و یه ساعت ژئودی بسازیم که نتونی ازش چشم برداری. سلام دوستای خوبم. توی این ویدیو قراره مرحله به مرحله با هم پیش بریم، از طراحی حلقه های رنگی گرفته تا ساخت نوارهای کریستالی و خطوط طلایی، طوری که نتیجهش حسابی چشمگیر و لوکس باشه. پس اگه عاشق کارهای کریستالی و پرجزئیات هستی تا آخر ویدیو همراه هم باش، چون قراره کلی نکته طلایی رو با هم یاد بگیریم. آماده ای؟ بریم سراغش. آماده سازی بیس. ژئودها در طبیعت سنگ‌های توخالی و کروی یا بیضی شکلی هستند که داخلشون با بلورهای معدنی مثل کوارتز، آمتیست یا کلسیت پر شده. ژئودها معمولاً با لایه‌های متحدالمرکز از رنگ‌ها و بلورهای درخشان ساخته میشن. در طراحی تابلوهای رزینی هم همین ساختار با حلقه‌های تیره و روشن رنگ‌ها و کریستال‌ها تقلید میشه. برای اجرای تکنیک ژئود هم میتونی از بیس‌های دفرمه استفاده کنی که شبیه شکستگی طبیعی سنگ‌ها هستن و حلقه‌های رنگ رو با توجه به همون برش‌ها ایجاد کنی، یا از بیس‌های ساده مثلا یه مستطیل استفاده کنی و خودت با مداد جای حلقه‌های رنگی رو طراحی کنی و بیست رو قبل اجرا تقسیم بندی کنیم. من روی بیسم که با رنگ اکریلیک رنگ شده با مداد خطوط اجرا رو بر اساس طرحی که توی ذهنم دارم کشیدم و برای ایجاد خطوط برآمده از چسب حرارتی استفاده کردم و کریستال ها رو هم فقط روی بیس سر جاشون ریختم. آماده سازی کریستال ها. میتونی از چسب حرارتی برای چسبوندن کریستال های درشت در لبه بیس استفاده کنی که این کریستال ها در واقع تکه های شیشه خرد شده هستن که میتونی رنگشون کنی تا جلوه آمتیست یا کوارتز ایجاد بشه. برای چسبوندن کریستال ها به صورت یه نوار کریستالی میتونی از ترکیب رزین و هاردنر و چند قطره الکل استفاده کنی که استفاده از الکل اختیاریه و حواست باشه رزین رو کم استفاده کنی در حدی که فقط کریستال ها به هم بچسبن. میتونی به این ترکیب انواع رنگ های رزینی رو بر حسب سلیقه اضافه کنی که خب قطعا رنگ های جوهری به علت ترانسپرنت بودن طبیعی ترن. با این روش کریستال ها رنگ یک دستی پیدا میکنن، اما برای اینکه حالت سایه و روشن داشته باشن و به کریستال های طبیعی شبیه تر باشن میتونی با استفاده از یک قلم و رنگ های جوهر الکلی روی کریستال ها تاچ بزنی و برای روشن‌تر شدن رنگت به بعضی قسمت ها الکل اضافه کنی و حتی از چند رنگ جوهر الکلی استفاده کنی و طیفی از رنگ‌های مختلف رو توی کریستال ها داشته باشی و کارت رو حسابی طبیعی کنی. راستی حتما کانال رزین دریم رو سابسکرایب کن تا هیچ آموزش رزینی رو از دست ندی. آماده سازی رزین و رنگ ها. رزین و نصفش هاردنر رو برای بیس هم آماده کردم و خوب هم زدم و تقسیمش کردم به حجم بیشتری برای وسط بیس که با رنگ خمیر کرم ترکیبش میکنم و حجم کمتری برای ترکیب با رنگ پودری صدفی آبی که اینجا من از 2 تا رنگ آبی تیره صدفی برای دو طرف بیس و آبی روشن صدفی برای بعد کریستال ها استفاده کردم. روش های مختلفی برای اجرای تکنیک ژئود هست، مثلا ایجاد لایه هایی که اصلا با هم ترکیب نمیشن که میتونی رزین رو با رنگ های مختلف یک در میون بین خطوطی که روی بیس کشیدی بریزی و اجازه بدی از ژل تایم عبور کنه و بعد رزین های بینشون رو بریزی تا لایه های رنگی کاملا جدا باشن. یا در روش دیگه که سشوار در اجرا استفاده میشه به این صورته که حلقه های رنگی رزین رو بین خطوطی که مشخص کردی کنار هم بریزی و با استفاده از سشوار موج رنگ درشون ایجاد کنی. اما من اینجا یه روش ساده شده رو اجرا کردم. اجرای رنگ ها روی بیس. رنگ هام رو در جاهایی که براشون مشخص کرده بودم ریختم. رنگ صدفی آبی تیره رو در اطراف بیس، آبی روشن رو کنار کریستال ها و کرم رو در مرکز کار و شروع کردم به پخش کردنشون. رنگ های آبی تیره و روشن با کریستال ها از هم جدا شده بودن، پس در هم نمی رفتن. اما بخش کرم و آبی روشن که کنار هم بودن برای اینکه در هم نرن من
رنگ کرم رو با دست به سمت رنگ آبی میارم و در جهت خطوطی که با مداد کشیدم حرکت میدم تا به لبه رنگ آبی برسه. اینجوری دوتا رنگ کاملا از هم جدا میمونن. در استفاده از رنگ‌های پودری همیشه میتونیم مثلا با استفاده از یه خلال دندون روشون تکنیک خطوط پودری رو اجرا کنیم و خطوط بیشتری به کارمون اضافه کنیم. ولی من اینجا روی بخش صدفی سشوار گرفتم و موجهای ظریفی از شاین رنگی روش ایجاد کردم و اجازه میدم کارم خشک بشه. تاپ کوت و جزئیات نهایی. من اینجا از ترکیب پودر فلز طلایی و وارنیش استفاده کردم و با یه قلم روی کریستال هام تاچ زدم و رگه هایی که با چسب حرارتی ایجاد کرده بودم رو هم طلایی کردم. میتونی از ماژیک های سوربی یا رزین در ترکیب با پودرهای فلزی یا اکریلیک وقتی حسابی غلیظ شدن برای ایجاد خطوط استفاده کنید و همچنین دور کار که ابتدا رنگ اکریلیک ارک زدم رو هم روش از ترکیب طلاییم استفاده کردم و اجازه دادم خشک بشه. بعد اتصال اعداد تاپ کوت نهایی رو با یه لایه رزین غلیظ اجرا کردم و بعد خشک شدن با نصب موتور و عقربه ها ساعت طرح ژئود ما آماده است. اگه از برق کریستال ها و ترکیب رنگ‌هاش خوشت اومد ویدئوی بعدی رو حتما ببین چون قراره با تکنیک مرمر یه ساعت دیگه بسازیم. با هم یاد میگیریم چطور با رزین رگه های ظریف مرمری بسازیم که انگار از دل سنگ واقعی در اومده. پس این ویدیو رو لایک کن و برو سراغ آموزش بعدی. تو ویدیو بعد میبینمت.